سلام به شما، خیلی خوش اومدید. یه سوالی که خب فکر کنم برای خیلیامون پیش اومده اینه که چرا گاهی یه چیزایی میخریم که واقعا لازمشون نداریم؟ یعنی بعداً نگاه میکنی میبینی اصلا به کارت نمیاد. حالا ما برای اینکه یکم عمیق‌تر به این قضیه نگاه کنیم رفتیم سراغ یه منبع جالب. عنوانش هست ترفندهای پنهان تبلیغات، بازی‌های مالی و روانی. میخوایم با هم ببینیم این تبلیغات چطوری هم رو پولمون هم رو روانمون اثر میذارن که این خریدای اضافه رو میکنیم. دقیقاً نکته همینه و جوابش خب تا حد زیادی برمیگرده به اینکه تبلیغات چطور از یه سری محرک‌های روانشناختی استفاده میکنن. این منبع هم همینو میگه تبلیغات دیگه فقط معرفی کالا نیستن، یه جورایی دارن احساسات و انگیزه های ما رو مهندسی میکنن. مهندسی احساسات جالب شد. خب این محرک‌ها که میگی دقیقاً چی هستن؟ میشه چند تاشو بگی که تو منبع اومده؟ حتماً. ببین یکی از قوی تریناشون که خیلی روش مانور میدن ترس هستش. ترس از چی مثلا؟ بیشتر ترسای روزمره، مثلا ترس از دست دادن یه تخفیف خوب، همون که بهش میگن فومو، یعنی fear of missing out. منبع میگه اینا میان با ایجاد حس فوریت، مثلا فقط تا امشب، یا اینکه تعداد محدوده، یه جوری نگرانت میکنن که اگه الان نخری دیگه از دست رفته. آها، پس اون عجله‌ای که یهو میکنیم، اون استرسه که وای باید بگیرمش، این همونه، بازی با ترس از دست دادنه. ولی این ترس ها واقعی هن؟ یا تبلیغات گنده‌شون میکنن؟ سوال خوبیه. ببین منبع میگه اغلب این ترس‌ها رو یا ایجاد میکنن یا شدیدتر میکنن. یه ترس دیگه هم هست که خیلی استفاده میشه، ترس از عدم تعلق. عدم تعلق یعنی چی؟ یعنی این که بهت القا میکنن اگه فلان چیزو نداشته باشی، انگار از بقیه، از یه گروه خاص یا یه سبک زندگی که خب جذابه جا میمونی، طرد میشی یه جورایی. این ترس شاید منطقی نباشه ها، ولی خیلی کار میکنه. که خب این منو یاد یه محرک دیگه میندازه، اون میل به جایگاه و پرستیژ اجتماعی. انگار بعضی وقتا میخریم که نشون بدیم کی هستیم. درسته؟ دقیقاً. منبع همینو میگه. این یکی از اصلی ترین انگیزه هاست. خیلی وقتا اصلا ارزش اون کالا تو کارکردش نیست، تو تصویریه که از تو میسازه. اینکه خاص باشی، موفق به نظر بیای، بروز باشی، اینا خیلی محرکای قوی هستن. تبلیغات هم خوب بلدن چطور ازش استفاده کنن. منبع حتی مثالهایی داره که چطور برندها خودشونو گره میزنن به یه سری نمادهای موفقیت و اینها. ولی آیا این بعده لزوماً یعنی این که آدم بخواد پیشرفت کنه یا بهتر دیده شه؟ منبع چی میگه در این مورد؟ نه لزوماً. منبع هم به این پیچیدگیش اشاره میکنه. خب میل بهتر شدن که بد نیست. مشکل از جای شروع میشه که تبلیغات میان این میل طبیعی رو برمیدارن، هدایتش میکنن سمت خرید چیزای غیر ضروری. یعنی بهت میگن راه رسیدن به اون جایگاه فقط خرید این محصوله. اینجاست که خب یه مرز باریکی هست بین انگیزه سالم و اون مصرفگرایی که بهت القا شده. گرفتم. خب محرک سوم چی بود که منبع بهش اشاره کرده؟ محرک سوم پاداش هست. ببین مغز ما عاشق حس خوبه. خیلی سریع بهش جواب میده. خود عمل خرید کردن، حتی یه چیز کوچیک، میتونه اون مرکز پاداش تو مغز رو فعال کنه. یه حس خوشی آنی بهت میده. آها. منبع میگه تبلیغات میان با وعده لذت، راحتی، شادی یا حل شدن یه مشکل، مستقیم همین سیستم پاداش رو هدف میگیرن. یعنی در واقع بهت نمیگن اینو بخر، میگن این حس خوب رو بخر. پس اون خریدای یهویی، اونایی که شاید بعدش یکم پشیمون شیم، یه جورایی جواب دادن به همین وعده پاداش سریعه. منبع چطور اینو توضیح میده که تبدیل به ترفند میشه؟ دقیقاً. نکته مهم اینه که اینا جدا جدا نیستن. قدرت اصلیشون توی ترکیب هوشمندانشونه. اینجاست که اون بحث بازی‌های مالی و روانی پیش میاد. یعنی بازاریاب‌ها خیلی خوب یاد گرفتن چطور مثلا ترس از دست دادن رو قاطی کنن با وعده جایگاه اجتماعی و اون حس پاداش آنی که دیگه مقاومت تو در برابر خرید خیلی بیاد پایین. میشه یه مثال بزنی که این ترکیب چطور اتفاق میفته؟ یه مثال ملموس‌تر. حتماً. فرض کن تبلیغ یه گوشی موبایل جدید، خیلی شیک.
اولش صحنه‌هایی از آدمای موفق و خوشحال را نشون میده که دارن ازش استفاده میکنن. خب این میل به جایگاه رو در تو فعال میکنه. آره. بعدش یهو میزنه فقط تا آخر هفته با قیمت استثنایی. اینم ترس از دست دادن فرصت. خب و آخرش هم هی تاکید میکنه چقدر امکاناتش خفنه، چقدر لذت بخش داشتنش. اینم مستقیم میره سراغ سیستم پاداش مغزت. منبع میگه این ترکیب احتمال اینکه اون گوشی رو بخری حتی اگه نیاز فوری نداشته باشی خیلی خیلی میبره بالا، چون همزمان چند تا نقطه ضعف روانیمون رو هدف گرفته. پس واقعا یه بازیه انگار. یه بازی پیچیده که هم با احساسات ما کار داره، هم مستقیم با جیبمون. دیگه فقط اطلاع رسانی خالی نیست. اصلاً به هیچ وجه. منبع خیلی واضح میگه این یه فرایند کاملاً آگاهانه و محاسبه شده است برای اینکه رفتار مصرف کننده رو هدایت کنن. و خب شناخت این مکانیزم ها اولین قدمه برای اینکه یکم حواسمون بیشتر جمع باشه. بسیار خوب. نکته جالبش هم همینه که چطور درک ما از روش‌های تبلیغاتی مستقیما روی خریدهامون اثر میذاره. یعنی این فقط یه بحث تئوری نیستا. نه اصلاً. مستقیما روی جیب و تصمیمای روزمره‌مون تأثیر داره. خب یکی از چیزایی که منبع روش تاکید داره اینه که باید سازوکار تبلیغات رو بشناسیم تا راحت فریب نخوریم. یه سازوکار خیلی رایج که حتما خودتونم زیاد باش برخورد داشتید. چیه به نظرتون؟ ببینید، یه نکته خیلی کلیدی که اینجور منابع بهش اشاره میکنن استفاده از چیزیه که بهش میگن تایید اجتماعی، social proof. تایید اجتماعی. آره، یعنی تبلیغات میان به شما نشون میدن که ببینید کلی آدم دارن از این محصول استفاده میکنن، یا مثلا فلان سلبریتی، فلان آدم معروف داره اینو تایید میکنه. آها. این باعث میشه یه حس ناخودآگاهی در شما ایجاد بشه که اگه من اینو نخرم انگار از یه چیز مهمی، یه انتخاب درستی جا موندم. پس اون تبلیغایی که هی میگن پرفروشترین یا یه چهره آشنا رو میارن که کلی از محصول تعریف میکنه. دقیقاً. اینا دارن همین کارو میکنن، یعنی میخوام بگم ببین بقیه انتخاب کردن پس درسته؟ کاملاً همینطوره. حتی توی خریدای کوچیک روزمره، مثلا چه میدونم یه برند قهوه یا اپلیکیشن موبایل، همه جا هست. منبع میگه همین که شما بدونی دارن از این ترفند استفاده میکنن خودش اولین و مهمترین قدمه برای اینکه اثرش رو خنثی کنی. جالبه واقعاً. یعنی فقط همین آگاهی آره. باعث میشه آدم یه مکسی بکنه، فکر کنه که آیا واقعاً من لازمش دارم یا فقط جو جمع منو گرفته. خب منبع به ترفند دیگه‌ای هم اشاره میکنه که به همین اندازه مؤثر باشه. بله حتماً. یکی دیگه از تکنیک‌های خیلی رایج که احتمالاً منبع هم پوشش داده، ایجاد حس کمیابی ساختگیه. کمیابی ساختگی؟ آره، یعنی scarcity. مثلا جمله‌های مثل فقط 2 تا دیگه مونده یا پیشنهاد ویژه فقط تا امشب. آها، آشناست. یا تخفیف فقط برای 100 نفر اول. همه اینا هدفشون اینه که یه حس فوریت، یه ترس از دست دادن توی شما ایجاد کنن. فومو که میگن. مغز ما ناخودآگاه به کمیابی واکنش نشون میده. فکر میکنه چیزی که کمه حتما ارزشمندتره. پس یعنی وقتی با همچین پیامی مواجه میشیم باید یه زنگ خطری تو ذهنمون صدا کنه که صبر کن ببینم این کمیابی واقعیه یا فقط دارن هولم میکنن که بخرم. دقیقاً. بعد از خودمون بپرسیم این نیاز واقعاً فوریه یا من دارم به اون فشار تبلیغ جواب میدم. دقیقاً همینه. وقتی شما این مکانیزما رو بشناسی، حالا چه تایید اجتماعی باشه، چه کمیابی ساختگی، چه بازی با احساسات مثل ترس یا شادی، اون وقت قدرت پیدا میکنی که یه لحظه وایسی درسته. و انتخاباتت رو بر اساس نیاز واقعی خودت انجام بدی، نه اون چیزی که تبلیغات داره بهت میگه. بسیار خوب. انگار میخواد بگه دانش قدرته، درسته؟ دقیقاً. یعنی شناختن این کلک‌های تبلیغاتی به شما قدرت میده که بیشتر روی پولتون و انتخاباتون کنترل داشته باشید. و اگه یکم کلانتر نگاه کنیم، این فقط بحث پول جمع کردن نیست. البته اونم خیلی مهمه ها.
معلومه که هست. ولی بحث اصلی اینه که کنترل بیشتری روی زندگیمون داشته باشیم. بتونیم آگاهانه تصمیم بگیریم تو این دنیایی که خب هر لحظه داره با پیام‌های تبلیغاتی بمبارونمون میکنه. یعنی شما فعالانه انتخاب کنی، نه اینکه فقط واکنش نشون بدی. خب پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی خیلی کوتاه بکنیم، نکته اصلی این منبع اینه که خیلی از این خریدای غیر ضروریمون در واقع نتیجه یه سری بازی روانیه. تبلیغات میان با استفاده از ترس، میل به جایگاه، نیاز به پاداش آنی ما رو به سمت خرید هل میدن. دونستن اینم مهمه که کمک میکنه شاید دفعه بعد هوشمندانه تر تصمیم بگیریم. دقیقاً. و این یه سوال مهم رو برای شمایی که میشنوید پیش میاره. حالا که یکم با این ترفندها و محرکهای روانی آشناتر شدید، فکر میکنید این آگاهی چطور میتونه دفعه بعدی که یه تبلیغ وسوسه‌تون کرد رو تصمیمتون اثر بذاره؟ یعنی آیا ممکنه یه لحظه مکث کنید و از خودتون بپرسید این واقعاً یه نیازه یا دارم به یکی از همین بازی‌ها واکنش نشون میدم؟ همین فکر کردنه به نظرم خودش میتونه شروع یه تغییر باشه. ممنون که تو این بررسی کوتاه ولی مهم با ما همراه بودید.